درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. بله، اگه تا الان حرف نزدید، اینجا خیابون مجاهدین اسلام یا همون جاله سابقه. قصدم اینه که از اینجا به سمت میدون جاله سابق حرکت کنیم یا میدون شهده کنیمی، ببینیم حال روز به چه صورته. میدونم که تصورتون رو نسبت به این خیابون کاملا تو این ویدیو تغییر میدم. با من همراه باشید. الان روی نقشه میتونید ببینید که به کدوم مسیر میریم. بله، همونطور که میبینید الان داخل خیابون مجاهدین اسلام کنونی یا همون جاده سابق هستیم. اینجا جزو محله‌های واقع شده در شرق تهرانه و پر از خاطرات خوب و بعد مثل همه خیابونا داره. خیلی تغییر کرده. الان این بار ترافیکی که میره به سمت میدون شهدا یا همون جاده سابق زیاده. الان ساعت حدوداً 7:30 غروب هستش. خودتون میتونید ببینید که به چه صورته. الان این ماشین اومده تو پیاده رو پارک کرده. این پیاده رو تا پهن بشه از اون ستونای بتونی نذارن، کاملا به حریمش تجاوز میشه. یه تعداد از خونه‌های قدیمی خاص مونده ولی واقعا کمه. به جرات میتونم بهتون بگم که همه شو ساختن. الان انقدر تو این پیاده رو موتور رد میشه خودم میترسم به پشتم نگاه نکنم، میترسم چقدر عوض شده این با. البته خوب میشه که الان اینجا از این مانا گذاشتن، حالا موتور نمیتونه رد شه و همین خاطر یه دیگه در امانی. میدونید که همه خیابون جاله رو مستقیم بریم برسیم به میدون جاله سابق یا همون شهدا، روبروش میشه اول پیروزی یا همون فرح آباد. اگه راست رو بریم به پایین میره به سمت میدون خراسان، شهباز، 17 شهریور. این بافت قدیمی خیلی کم پیش بیاد دیده باشه، اکثرا ساخته شده. خیلی سرسبز شده. حالا نمیدونم تصویری که شما عزیزان تو ذهنتون هست به چه صورته، ولی مسلما خیلی تغییر کرده نسبت به اون زمان. باز الان یه دونه ساختمون دارید میبینید. دوست دارم احتمالا زمان شما هم بوده، یعنی حداقل 50-60 سال قدمت داره. از نوع ساختمونش مشخصه. در چیزی فکر کنم الان دادسراه. حالا نمیدونم اون موقع کاربریش چی بوده. دادم خونه بوده به این صورت در اومد. این سمت هم اگه نگاه کنید یه تعداد مغازه پوشاک یه راسته که هر چقدر نزدیک میدون جاله میشین پوشاک و لباس اینجا زیاد میشه. واقعا متاسفم برای موتوریایی که پیاده رو استفاده میکنم برای رفت آمدشون. خیلی از شما عزیزان درخواست داده بودید که من از اینجا خیابون جاله سابق ویدیو تهیه کنم. دقیقا همون ساختمونی که بهتون گفتم. برای خیابون فکر میکنم این بافت قدیمیش رو تقریبا اولاش حفظ کرده، ولی هرچی نزدیکتر میشیم به قسمتایی که تجاری تره ساخت و ساز انجام شده و حالا تغییرات هم خودتون کامل میتونید ببینید. این الان همه ساخته شده.
تقریبا نزدیک میدون ژاله سابق شدیم. اینجا پر از تاریخچه است. این خیابون جزو خیابون‌های خیلی قدیمی تهران محسوب میشه ولی مسلماً کلی تغییر کرده. شیرینی تازه میاد. ببینید شرق تهران به نسبت غرب تهران شلوغ‌تره، یعنی متراکم‌تره، جمعیت بیشتری هم داره. من فکر کنم کامرم اردو جام شده ساختمون شهرداری. البته چون یه حوضی هم هست تو این گرما یه نسیم خوبی هم اینجا میوزه و همین خاطر شلوغ هم هست. بوده ساعت 8 غروب شد. تقریبا رسیدیم به میدون ژاله. یکم شهرباز رو میریم رو پایین و بعد از حضورتون مرخص میشم. صرفا این ویدیو رو گرفتم برای دوستانی که کلی تقاضا داده بودن که از میدون ژاله و خیابون ژاله و جوان مجاهدین اسلام کنونی ویدیو تهیه کنم. بله اینجا میدون ژاله سابقه کردن که اصلا به فرم میدون نیست. حالا روبرو هم که سازمان شرکت توزیع برق این سمت هم فکر می‌کنم کلی تغییر کرده این میدون از دید عزیزانی که هستن در گذشته تا به امروز. روبرومون هم که خیابون پیروزی همون فره‌آباده. چپمون هم که میشه شهباز می‌کنه به میدون امام حسین و فوزیه. راستمون هم میره به سمت امام حسین. حالا می‌بینید یه عالمه مغازه آبمیوه و ویتامین‌ها و گوشات و دلیوریه رو یه سینما شکوفه هست. حالا نمیدونم قدیم اسم این سینما شکوفه چی بوده. شاید کسایی که بالاخره اینجا پاتاقشون بوده و بهتر میشناسن بهتر بدونن که اینجا سینماست. یه مقدار خیابون شهرباز رو با هم بریم به سمت پایین ببینیم چه خبره. جمعیت رو ببینیم که منتظر حالا تاکسی، اتوبوس، وسایل عمومی هستن. نمیدونم شما اینو متوجه شدید یا نه، سمت شرق تهران مردم مذهبی ترن. تعداد آدمایی که مذهبی هستن بیشتره. خودتون که میگید مطمئن احساس کردید. مستقیم رو پایین بریم میرسیم به میدون خراسان. حالا یه مقداری با هم هستیم و بعدم از حضورتون مرخص میشیم. سلام
اگه دقت کرده باشید اینجا پر از مغازه‌های موتور فروشی و حالا چه قسطی چه دست دوم چه نو، یکی از بورس‌های موتور فروشی اینجاست. گمرک هم هست ولی خب اینجا بیشتر خیابون شهباز. پرنده فروشی بود. یه فکر می‌کنم تا پایین همینجوری پر از موتور فروشی، حالا یه تعداد مغازه‌های مثلا مثل ماشین و غیره اینا. حتی اون برای خیابون اگه نگاه کنید بازم موتور فروشیه. چیزی که تو تهران زیاده و اصلا قوانینش هم رعایت نمی‌کنه. امیدوارم که یه روز بیاد ما توی فرهنگ راهنمایندگیمون که از خودمونه، یعنی خودمون باید واقعا رعایت کنیم، پیشرفت کنیم. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیو بعدی، بدرود.